آقا درود بر شما. اومدیم با یه لیتس پلی یا فول گیم دیگه از بازی باوند. البته احتمالاً فول گیم باشه به خاطر اینکه بازی باوند و یه چیز دیگه که میخوام برم اسمش چی بود؟ یه لحظه نگاه کنم. اینتویند، نمیدونم دقیقا واقعا چجوری پرانانس میشه. اصلا دیزاین و طراحی شدن برای اینکه وان سیتینگ باشن. یا علی من چجوری باید برم تو گیم؟ آره اصلا اوکی. یه بار بشینید، بلند نشید و بازی رو تمام کنید. چیز زیادی ازش نمیدونم ولی یه نگاه میکنم که چیز باشه دیگه. حالا بازی اسکورش 7 از 10 2016 روی پلیستیشن 4 اومده، انحصاریه. همونطور که دیدید سانتا مونیکا ساخته. کارگردانیناش اگه لود کنه الان میگم. فکر کنم اگه اشتباه نکنم کارگردانش چاکوسانیه یا چاکوسانی، مطمئن نیستم چون درست لود نمیکنه، صورت اینترنت هم میذاره داغونه. رو گاداوار 1، ورد آف وارکرافت، دیابلو 2 و اوردر یا علی اوریوان، گان تو رپچر، فت پرنسس ادونچر. اینا چی؟ روینا کار کرده. گاداوار اسنشن، آل استار بتل رویال. البته کارگردان همه اینا نبوده، روینا صرفا کار کرده. مثلا خب یکی بازی ها فیدلیو اینسیدنت A very special thanks to سانی، یعنی حالا چی کار کرده دیگه خدا میدونه. اونقدر ازش نمیدونم و توی ویدیو هم دارم میگم من آدمی هم که ترجیح میدم تا اونجا که میشه راجع به یک محصول ندونم و به قول یک تجربه بلایندی رو از اون چیز داشته باشم. اینطوری واسم خیلی لذت بخش‌تره. باور دارم که واسه همه اینجوری یک تجربه لذت بخش تره و متوجه هم که خب همه اونقدر وقت نداریم. هیچ کس اونقدر وقت نداره و چه بهتر که آدم راجع به یک محصولی بدونه و بعد سراغش بره. ولی خب سورپرایز میدونی، هر چی کمتر میدونی یه جوری سوار اون موجه میشی که خیلی عجیب غریبه. انگار یک تجربه از قبل بازنویسی شده دارم بعضن وقتی راجب بازی همه چی رو میدونم و سراغش میرم. حالا باید ببینیم که چی میشه. از الان که گیم آشغاله به خاطر اینکه گرافیک نداره، واقعا افتضاح. I don't know man. واقعا چرا مردم این بازی آشغال بازی میکنن؟ میدونی من ریسکشو به جون میخرم دیگه. عملا واقعا یه ریسکه، چون شما ممکنه یک بازی زمانی مثلا از تو هر رنجی دارم میگم از 2 ساعت تا 100 ساعت رو بخواید با یه بازی وقت بگذرونید و فرض کنید بلایند بخواید سراغ این قضیه برید، خب یا یکی از بدترین تجرباتون میشه یا به نظرم یکی از بهترین، به خاطر اینکه بازم میگم هر چی کمتر بدونی بهتر. بستگی داره دیگه، خیلی بستگی داره. پروژه فرق میکنه. من اوکی ام که راجع به یه سری چیزا خیلی کمتر بدونم، یا بعضی موقع خیلی بیشتر. یعنی بعضی موقع اون اطلاعات و اون پیش زمینی که دارم یک تجربه فوق‌العاده رو برام میسازه با دونستن حالا پروداکشنش باشه هر چی میخواد باشه. اوکی دیگه اونقدر چیز نکنیم دیگه، حرف اضافی نزنیم. هرچند کل ویدیو من همین دیگه. سانتا مونیکا اگه اشتباه کنم یه بازی دیگه هم داره، Unfinished Swan یه همچین چیزی بود. اونم دانلود دارم، نرفتم اکی متاسفانه. راجب ویدیوامم پیشنهاد انتقاد طبق معمولی جو چیزا اگه هست بگید، ولی نایس. به خاطر اینکه حرفای خارج از بازی زیاد میزنم به خاطر اون میگم. ولی خب بر من اوکیه، من اینجوری هم. خب من در حالت معمول اگر ویدیو مثلا ضبط نمی کردم هم احتمالاً به همین چیزا فکر میکردم، یا همین مسائلی که در لحظه برام طرح میشد حالا با یه تفاوت بیشتری. خب چون مشخصا رکورد نمیکردم دیگه و واسه من اوکی و لذت بخشه که ویدیویی که مثلا داری میبینی حالت جدا نیست، انگار پروگرشن داره، نام چیز عجیب غریبه.
من کلا دوست دارم پروژه های بهش فکر کنم میگن آرت زی نه آرت اس وای آرتیه پروژه هایی که بعضی موقع اکسپریمنتاله، بعضی موقع ها چیز خاص و عجیب و غریبی نداره، صرفاً عجیب و غریب نداره که منظورم اون بخش اکسپریمنتال قضیه است. بعضی موقع اون ویژن طرف و اون شکل اجرا و به تصویر کشیدن چیزیشه که جذاب میکنه قضیه رو، یا بیش از حد نیش و خاص پسند نه نیش، نمیدونم چه ترجمه بهتری میشه برش پیدا کرد، ولی خب نمیدونم مشخصا نه. ولی خب نکته اینه دقیقا بعضی موقع از همین چیزاست که یه تجربه خیلی خاصی در میاد که مشابهش و مشخصاً 99% آثار نمیتونن تکرار کنن. دقیقا همین اثران که انقدر به مخاطبشون چجوری این؟ بذار ببینم. انقدر اعتماد میکنن که هیچی بهت نگه اصلا. خیلی حس عجیبی دارن، خیلی حس عجیبه دوست داشتنی دارن، نمیدونم عجیبه. شاید در نهایت من از این پروژه حتی خوشم نیاد، یعنی اونقدر چیز نباشه، اونقدر دوست داشتنی نباشه ولی اما دامپ شاید در نهایت هم اون تجربه خاص و به یاد موندنی رو نسازه. من میگم یه حس چون نمیره بالا، یه حس به خصوصی داره کل اون مسیره که اون حسه رو هستن دیگه. ببینم من بالا میره از این ور چیز میکنم خرابش فکر میکنم یارو ناراحتم.
کلا حالا به خصوص سر این بازی نمیگم، مثلا این سه حرفی که میزنم در راستای تعریف کردن از این بازی نیست، فقط تاکید میکنم فقط ولی چیزه کلا اینجور بازی ها یه کاری که میکنن خب خودشون رو به عامه پسند بودن و این حرفا نمیفروشن دیگه. و من خودم یه بازی های اینی رو بازی کردم که جزء فیوریت هامه، یعنی من از هر بازی تریپل ای دیگه‌ای بین هزاران هزار تایتل دیگه‌ای که خیلی بزرگن و هممون هم میشناسیمشون، از اونا بیشتر دوست دارم. نه به خاطر اینکه صرفا مثلا چون فقط ایندیه دیگه، مثلا آدمای کمی تجربه کردن، نه یه تجربه خاصی میسازه که میگم اون تجربه مد نظر، اون تجربه خاصه مد نظر. و من الان نمیگم تا الان مثلا چیز عجیب و غریبی از این اثر فهمیدم، یه وایی و عجیب و غریبی باش دارم، صرفا میگم کلا خاصیت این شکل گیم هاست. یعنی به نظرم میگم یک امضایی که این شکل بازی ها دارن اون حس مسیر، اون تجربه، اون مسیر است که با اینکه هیچی نمیفهمی بعضی موقع و هیچ اتفاقی نیفتاده، ولی انقدر انگار یه چیز عجیبی تو خودش داره که مشخصا خب شهر دادنش سخته. نمیدونم چطور یک سری چیزا رو با کلمات جوری میتونم براتون تعریف کنم نه اثرهای دیگه که خودم هم دوست دارم رو دیمونایز نکنم، چیز بدی ازشون نسازم و چیز بدی به تصویر بکشم. صرفاً ضعف من در چینش کلمات و به تصویر کشیدن اون حس به خصوص و مد نظریه که شاید کلا نمیشه کلمه براش پیدا کرد، شاید من دیگه و خیلی بدم، ولی به خاطر اینکه چیزم هست هر کسی تجربه سابجکتیو خودش رو داره و از دید خودش کاملا میتونه یه حس به خصوصی داشته باشه، یادآور یک سری چیزایی براش باشه. حالا نه این بازم میگم نه این بازی به خصوص راجع به این شکل بازی ها دارم صحبت میکنم، ولی که تعریف نکردنی باشه دیگه. حالا دقیقا نمیدونم جملم چجوری شد متاسفانه، ولی خب میگم کلا بر من اینجور بازی ها شده خیلی موقع شده پایانش افتضاح بوده، تمش اشتباه بوده، ورد ویو طرف اصلا قبول نداشتم، یک سه جار خیلی بد اجرا کردم، بازی اینطوری کم بازی نکردم. ولی همشون اون مسیر عجیب و غریبیه. میگم حتی انگار اصلا نمیفهمی یا میفهمی ولی ارزش بیشتری بهش میدی، چون دیگه واقعا نمیفهمم. همینجور رندوم داشتم بهش فکر می‌کردم، حالا اینجا مطرح میکنم. این تنفر یک سری نسبت به همه چیزای آرتسی و چیزای ایندیه کلن
نه فقط بازی ها، هر چیزی ایندی، آوانگارد، اکسپریمنتال، نمیدونم، انگار همه چی باید یه شکل و یه چیز باشه. حالا اوکیه، یه سری چیزا واسه من دوباره داره یادآور میشه، یه سری بحث‌ها، یه سری موضوعها، برای همونه که ممکنه بهشون اشاره کنم هر از گاهی اگر که رندوم یا اوت آف کانتکست به نظر میمد، به خاطر اینکه من یک مسیر ذهنی و بابت یک سری چیزا طی کردم و یک سری مثالهای به خصوصی تو ذهنمه، به نسبت اونها ممکنه یاد یه سری چیزا رو بیفتم، یاد یه سری چیزا رو اشاره کنم، ولی برای شما رندوم باشه یهو. مثلا یکی رو میشناسم اینقدر از ابسترکت آرت بدش میاد که اصلا باله زندگی هم رو نجات داد. کلا میدونی این ساختنه که زیباست، یعنی اصلا کاری به این اثر ندارم، بازم میگم راجع به این شکل اثر کلا چیز میکنم، ولی آخه میچه کلا یه دلیلی که روی این قضیه تاکید میکنم خیلی موقع شده مثلا راجع به یه سری موضوع حرف زدم و درجا مثلا اینطور انگار برداشت شده که من دارم از اون اثر بد میگم یا خیلی الکی دارم تعریف میکنم، ولی کلا ساختنه که زیباست، یعنی یه نفر درد و رنج، زیبایی و استراگل کردن از زندگی خودش، حالا هر چیزی که هست رو یه جور خلق میکنه و درسته که خیلی موقع‌ها خیلی اثرها بد در میان و نمیگم من اتفاقا از اون آدما نیستم که بگم به درد و رنج و حاصل زحمت اون اثر باید چیز کرد، جوری واکنششون داد که مساوی با این باشه که اون اثر خوبه، و اصلا نمیپذیرم حرف کسایی رو که میان میگن ما 6 سال طول کشیده این اثر رو بسازیم. خب چیکار کنم؟ 6 سال طول کشید این اثر رو بسازی و یه بک‌گراند خیلی دوست داشتنی هم شاید داره ساخت این اثر، ولی در نهایت محصول آشغاله. من قرار نیست حالا الکی ازش تعریف کنم، ولی نکته‌ای که هست همینه، این اون پروسه ساختنه، اون ساختنه زیباست. یه نفر چطور و چه شکلی میخواد بگم درد و رنج یا هر آنچه که هست از زندگی خودش رو به تصویر بکشه و اصلا چطور میبینتش، نمیخواد حتما برای من یا شما این کار رو سعی میکنم یه ذره دقت داشته باشم تو استفاده از کلمات تا چیز خیلی چرت و پرتی نگم، میگم هم نسبت به این اثر هم خیلی چیزای دیگه، ولی
چی میگم، خب یه سری چیزا واقعا مسئله هست دیگه. یعنی مثلا قبلا صحبت کردم که آقا خب شما 6 سال پای ساختی اصلا کار کردی که کردی، متاسفم ولی نتیجه خوب نیست عزیزم. حالا اینجا هم صرفا نمیتونم، اگه بخوام همه نظرم بدم نمیتونم بگم خوبه یا بده. قطعا تجربه این چیزا برای همه نیست، ولی میگم برای همین این حرفا رو دارم میزنم، چون اصلا یه بخشی از حرفم اینه که این شکل تجربه ها کلا یه حس متفاوتی با خودشون به همراه دارن، به خصوص توی مسیرشون. حالا اگر یک ذره خوب اجرا بشه هم یا تبدیل به یک تجربه جادویی میشه که مشابهش همون که گفتم دست نیافتنیه دیگه. این هفته که امروز داشتیم با بچه ها صحبت میکردیم، میگفتم کلن بحث عمق اثر و شکل روایت یک سری چیزا رو و اینکه یه سری اثرها چطور صرفا قاشق و دور دهنت میگردونن، دور سرت میگردونن بعد میذارن دهنت و فکر میکنی که وای عجب چیزی من تجربه کردم و اینا، در صورتی که یک تشبیه ساده است و چیزی بیشتر از اون نیست. صدای آزاردهنده هم داره. به نظرم این چیزی که الان گفتم حرف بهتریه بابت اینکه چرا الان نمیگم به نظرم گیم خوبه یا نه، چون فعلا میخوام از اون تجربه، از اون حسه لذت ببرم، فعلا همینطوری بره جلو. بعدش تمام میشه، آدم یه حس خیلی خوبی رو میگیره و حالا نگاه میکنه چرا این حس خوبه رو گرفته، یا نگاه میکنه مثلا چرا این حس بده رو گرفته، یا در هر صورت حس خوب رو میگیره و با این حال اینطور به قضیه نگاه میکنه که آقا این اثر جای نقد داره و چرا من نمیشم چیز کنم باید جای نقد داره و یه تشبیه ساده است، یعنی برای روایت داستانش ریست شد نه، برای روایت داستانش از یه سری چیزهای ساده ای مثلا استفاده میکنه. آقا مثلا رنگ آبی مساوی افسردگیه، آبی گذاشته جلوی رنگی که تضادشه، بعد از مثلث استفاده کرده. مثلث نماد چیه؟ مثلث نماد اینه. خب حالا مثلث چرا در کنار دایره قرار گرفته و وقتی اینا کنار هم قرار میگیرن چی رو مثلا میتونن به تو برسونن؟ از همین استفاده کرده که مثلا یه همچین چیزی رو باید کنه. حالا اینکه چقدر سطحیه، چقدر پیچیده است و درگیر این چیزای منطقی و ابجکتیولی شدن در هر لحظه واقعا کار من نیست و واسه مهمم نیست. و من همیشه میگم من مثلا یه چک لیست ندارم که خب این کارو کرد اون کارو نکرد، اینجا باید ایراد بگیرم اونجا نباید ایراد بگیرم، مقایسه با اثرهای دیگه حتی در حالتی که تاریخشون هم نمیدونم. اما من باید تاریخ یک آرتستایی، تاریخ یک چیزی رو بدونم بعد ادعا کنم که مثلا آره این در تاریخ فلان ژانر آرت اومده یک کار متفاوتی رو انجام داده که قابل توجه مثلا جای ارزشه. نه که همینطوری که آقا نمیشه که هر کسی از خودش
منتقد نمیشه. ولی به صورت کلی حس میکنم اکثر اثرهای اینجوری که تا وقتی نتونی بخشی از خودت رو تو اثر بذاری یا به هر شکلی که شده توانایی دنبال کردن اثر و درک اون تجربه از دیر طرف رو نداشته باشی، چیزها آزاردهنده میشه. باید گفتم فکر کنم. عجب. به جای اسکیت روی یخ، اسکیت روی خاطرات. یه درصد اگه واسهتون سوال شد چرا کات میکنم نمیذارم یه سری چیزا رو یا کامل نیست، اون چیزایی که به نظر خودم تکراری یا اون عجیب و غریب نیست و چیزا رو نمیذارم. حالا مثلا خب نینجا هم تکراریه دیگه. حالا منم واکنش خاصی ندارم حقیقتا از اون بازیاست که ترجیح همینه لم بدم بازی کنم و دقیقا هم همین کار کردم، لم دادم و دارم بازی میکنم. سر همین زیاد کامنتری خاصی ندارم.
عاشق مردن تو بازی اینجوری هم خیلی اصلا عشق. حالا چیزه ولی بخوای مردنه قضیهش اینه، پیشنهاد میکنم برید راجع به دیولوپمنت بازی فلاور و چالش هایی که داشته بخونید. تو اصلا چجوری باید تو بازی که میخواد آرامش بخش باشه سه هدف ها رو اچیف کنه، یهو مثلا مرگ رو میذاری، سه چیزا رو، اون مرگه رو چجوری در میاری که احمقانه نشه، عجیب و غریبی نده، پانیشمنتی اصلا برای چیزی میذاری نمیذاری. این بازی هم چالش های عجیب و غریب و خودشونو دارن که خب چی بگم والله. یه حرفی نیچه زده بود، بعد یه فیلسوفی اگه اشتباه نکنم، این معلم معروف فلسفه که خودش هم مثل چیز بوده، اومده بود برداشت خودش رو مثلا از اون حرف نیچه داشت و یه حالت یه جورایی دایسک کرده بود، آنالیز کرده بود، موشکافی کرده بود که مثلا اینو به چیا میشه ختم کرد و اینا. تهش میرسید به این که چی میگن، هرچی اون سافرینگه بدتر باشه، هرچی اون تراژدی بدتر باشه greater the art. یعنی خیلی من دارم جمله‌شو همین الان هم کامل نمیگم، نمیخوام چیز بشه، نمیخوام یه سری سمت‌های به خودش برم، ولی هرچی تراژدی حالا هرچی مثلا بیشتر باشه، حالا بازم میگم به نسبت این اثر نمیگم حالا فعلا همچین چیز عجیب و غریبی فعلا اتفاق نیفتاده، ولی تراژدی و سافرینگ بیشتر مساوی با آرت حاجی. بده حالا شاید اون حرفه رو کامل گذاشتم، شاید واسه اینکه برعکس گیج کننده تر نکرده باشم قضیه رو و سمت کج فهمی یا بد فهمی نره. ولی حالا اگه برفرض که بگیم اون صحبت رو بذارم و رو همونه بخوام سوارشم، قبلا اینطور بودم که بذار یارو عذاب بکشه، بذار یارو مثلا چه بدونم، نه اینکه از این قضیه لذت میبردم و از اون کرییشنش، از اون آرتش لذت میبردم، ولی متاسفانه اون شرایط بعد موجب اون چیز میشد، ولی اون آرت طرف انقدر جادویی بود که اینطوری بوده که آقا مثلا کاش اینطور باشه، کاش همینطور بمونه. ولی الان اینطوری هم که حتی بارها شده مثلا یه آرتیستی دنبال کردم چه بدونم بعضی اون منتال استیتش، اون منتال هلفش بهتر شده، آرتش هی بدتر و بدتر شده، ولی من اینطوری بودم که کاملا اوکی، دازه مدر. شما اون موقعی که باید یا هر کس حالا بایدم نه، اون موقعی که شاید بهترین حالتش بود، اون چیزی که باید رو کرییت کردی، بهتره که الان نمیری، خودت رو نکشی، هزار تا بلا سرت نیاد و عذاب بکشی، بهتر که هیل بشی و اگر اون کرییشن شما خراب شدم شد دیگه، حالا چیز نیست.
عجب. عجب. Because I could. جواب به امر بیرحمانه است اصلا. ای بابا ای بابا. اون یکی حالتشم فقط سوار ماشین میشه میره. باید ببینم یه لحظه. خب مثل که بیشتر از دوتا اینینگ داره. حالا دارم نگاه میکنم چیز عجیبی باشه. دلغه کنا یارو زده آل اندینگ بعد اصلا هیچ رو به نگاه رو نذاشته. یعنی همین اندینگ من رفتم روش. ولی یه چیز اتفاق خاصی نمیافته. سوار ماشین میشه و پارتنرت همیشه از اونجا میره. I don't know. It was okay. It was okay. چیز عجیب و غریبی نبود. اون ایموشنال کانکشنه توی اون لیولی که یک سری اثر بر من ساختن Before Your Eyes, Beginner's Guide و یه سری چیزای این شکلی نبود. ولی خب یک تجربه به خصوصیه دیگه. میگم اونقدر انتظار عجیب و غریبی هم ندارم. اوکیه. بخوام چیزی بگم ترجیح میدم اگه ویدیو فرست ایمپرشن چیزی میخواستم ازش بدم این کارو بکنم.
چیزی دیگه نمیمونه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و این حرفا و همتون هم که تماشا کردید. شما این بازی تجربه کردید یا نه؟ اگه دوست داشتید راجع به تجربه خودتون اینجور حرفا هم بنویسید و شب و روزگار خوش.